همین انسانیتت بود، همین کارت بود. برو خاک در سر والنتین شمشه و استرا نگم. ما یک ساعت شده اینجا بیشی تو آدم هستی، تو انسان هستی. لاله سر من قار شدی یا سر لاله جمشید؟ سرویس کنم تام کار نشدم. اگر تو از اون که شلیتگی میکردی من تر نمیموندم که بری. یعنی مشلیتگری هم میکردی؟ بس خدا که ببین چی. سلام علیکم هلی. تاسو ټول ګرانو کتونکو امید ساتم چې ټول برو جوړ خوشحال وي د خوشحالۍ او د عافیت جامې به مو په تن وي. یو ځل بیا زه غزال نظری ستاسو مشپړ حاضر یم. سلام به تمام شما هموطنان خوب و نازنینم. روز والنتین به تمام عزیزان تبریک میگم. روز والنتین فقط این نیست که مثلا یک دختر یک بچه رو دوست داشته باشه یا یک بچه یک دختر رو دوست داشته باشه. این روز دیگه طبعا به خاطر دوستا هم است، به خاطر فامیل هم است، به خاطر خواهر برادر و دوستای صمیمی همچنان است. و صدف جان ما را امروز دعوت کرده بود بخوانم که والنتین روز با هم تجلیل میکنیم بخی بیا اسلام آباد. و من هم خواستم که بیایم اسلام آباد دیگه کمک دیرتر هم رسیدم. بازم خوب شد که بخیر رسیدی. دیگه جمشید جان همراه ما است، در جریان ماندیم. صدف جان ما یک ساعت بعد میرسم. حال دیگه من گفته یکان تا برف و بام و سر صدف جان میرسم. میخوایم سر صدف جان یک کمره مخفی داشته باشیم ببینیم که مثلا حوصله صبر داره یا مواری اعصاب خراب است. من خود بسیار اعصاب خراب هستم. جمشید جان چطور هستی؟ خوب هستی؟ تشکر. اگه مایک بر ما بدی که من خودم همراه دوستای که بزنم. سلام به تمام شما دوستای عزیز. امید که خوب و صحتمند و سر حال باشین. و امروز دیگه مرا غزال خواهر زنگ زد و بیاین یک پلان داریم. خب خیلی روز عاشقا پلان تعمیر هم شروع می‌کنی. باش که چی میشه؟ یک پلانک خوب است. کمره مخفی صدف جان ما هم همکاری کردیم دیگه. امیدوار هستم که خوب متعجب شید ان شاء الله. خب ما دیگه چی پلان داری؟ اینا با دوستا بگو قرار است که چی کنیم. باشه ما یک جای بند کنم مثلا که فهمیده نشه دوستا که ما مایک زدیم. مایک قسم بند کردیم که صدف جان نفهمه و دیگه جمشید جان قسمی که صدف جان همکاری میکنه در هر رسم در کنارش هست. باید امروز غزال خواهر خود هم همکاری کنیم. و تشکر بسیار زیاد لاله جمشید که ما همکاری کردیم. و صدف نمیفهم خانه است کجا است جمشید؟ صدف در خانه است. خب من زنگش میزنم دیگه ببینیم که چی میگه. خب یک دقیقه زنگ بزن. دوستا اینجا یک کمک جای خود چنج کردیم. خود صدف است. مشکل جواب خود کنم کمک نازم میکنه. هلو سلام خوب هستی صدف؟ بله میشنوی؟ چطور هستی؟ خوب هستی؟ شکر. کجا هستی؟ انترنتم کم ضعیف است. کجا هستی؟ یک ساعت شد گفتی یک ساعت بعد من میرسم. با دیگه خوارک یک نفرم میخوای از راه دور. ما یک ساعت شده در پارک شدیم نه خانید به من معلوم نه موتر نه دیگه موتروان رفت گفتم اینجا پایان میشونده این پارک. شب ببین شام ببین بلیاز خدای قسم یک کار خو کس نمیکنه خوارکم. غزال امیال محمدین که گوشه کار میزنن که در خانه دختراش دویست نبر من گفتم خورخنگی سمی متر تو آمدی به من میگی که یک ساعت شده خود نگفتی که یک ساعت خود من میرسم. نه خوارک ما گفتم اینه چند دقیقه بعد میرسم و یک ساعت شده ما یشتیم زنگ میزنم نه رخ میکنه نه تام سر ما بند کردی اما توش خندی که سرکست نمیکنه خوارک. یک ساعت کشیدی چرا زنگ میزنی؟ آلی من زنگ میزنم تو سر ما قطع میکنی چرا؟ من قطع میکنم؟ نه خیر نمیفهم چی بگم. خیلی بسیار زیاد متاسف هستم. موبایلم پیش من نبود. موبایلم سعی کرده بود. من درایو میکنم. من میخوایم دوباره پشاور برم. مرا تیر از دوستی از همه چیز نه نشد دیگه. این مغازه سعی کو یک شب است. اگر تو بری یک ابرو ریزی تا کل عمر بعد میمونه. مقصد پشیمون میشی به خاطر که مرا گفتی یک ساعت بعد من قرار دی خدا اینجا که برسم یک کوت میمون دوجه گفتیم غزل می تا بر خودم نرسیدی معلومه. نه نشد دیگه صدف جان. از ما تا ما دوستی ما بود خلاص. من در این پارک هستم از این پارک میخیزم پس میرم. حالا نمیفهمم. نه بیا خوارکم از ما تو خلاص شد بس از دیگه من قرشخندی سرم کردی. من دیگه نمیخوایم من تو ادامه بدم. هیچ قسم از یک نفر از پشاور به اینجا دوستای عزیز بسیار خطرناک پیش رفتی. جدی؟ واقعیت خوب پیش رفتی. پلان ما پلان عزیز دوستا دیگه. من یک جای انتخاب میکنم. صدف زنگم زده روز دیگه کامرا ریکارد میکنم ببینین که چه اتفاقات افتاد. ما هم دیگه قرار
این دوستای عزیز زنگ شما من قطع میکنم بالا ببینیم چی میگه. خدای دیگه خودت کمک کن. بله هلو بله میشنوی بله هلو خب کجا؟ خوارک نمیشه دیگه من رفتم از پیشت بس از من درایو کردیم میرم 1 ساعت مکمل من اینجا بیشی منتظر خودت بعد تو گفتم که من اینا نزدیک هستم نزدیک خانه تان هستم من میایم مگم تو آنقدر بی‌پروا شدی یوم در پشت سرم از تاکسی اون طرف هستی. نه من درایو خواستیم من خوارک میرم دیگه اینجا نمیباشه من خانه تان نمیرم عیف من نکردم از کجا و کجا آمدم قسم نه قسم نده نه ما نمیباشم صدف گپا میفهمی 1 ساعت شدم اینجا منتظر ببین چی میگم چه قسم یک انسان هستی تو بیساز من امیال که پشت رمانه خورخونده میگه چرا پشت ما نبرم که پشت غزل نبرای نه معلوم شد خوارک خورخونده به تو زیاد مهم است نه غزل صبر که قیاق گفتیم آبروی من خراب نکن خیر تو که حساب میفهمی خراب است ببین من گفت 1 ساعت بعد بیا حالا تو میگی که من گفتیم 1 ساعت است منتظر هستم و غلط فهمی شده من معذرت میخوام تو کجا هستی شما خدا نه صدف بس از دیگه صبر ما تمام شد یک قدر یکیش خندی ما رشخند تو شدیم ما 1 ساعت از کجا به کجا آمدیم بگو خوارک امی جا خلاص از ما تو بلاکم که بلاکت میکم نه مشناسی من نه مشناسم خلاص شد دیگه زنگ نزن به من باش دوستای عزیز خدای دیگه خودت کمک کن همین انسانیتت بود همین کارت بود برو خاک در سر والنتن شمشه و استرا نگم همه خزوست اومد بان دیگه سر افرش خندیره برو با قرآن جیگری نکن جیگری اصلا به تو ساخته شده بیخیره نه با من دیگه بس از چاپلوسی بس اینم قدر ما از کجا به کجا آمدم آخرش امی سزا و امی جزا رو تو به من میتی ای خوارک طرف من میرم بان دیگه از که یک دو مچی کو کرد نه چرا ماری مچی کنم زنب تو انسان هستی سکو کلی سر ما خنده میکنن چی رقم میگه اونجا مردم از بیخی مرا گیران میگیره من نمیخوایم اینجا باشم چی رقم باشه سر آدم شو از پیشت میرم بس از دیگه تو دوستای دیگه تا دیدی مثلا من خدر خوراک می یک دقیقه ساعت پیدا می من 1 ساعت با تو زنگ زدم بریم گپا میفهمی پیش من نشی دور شو از پیش من 1 ساعت مکمل شدم من به تو اینجا ششتیم من بالا خورخندای دیگه مسکی خورخندای اونجا مردم از خیر رشخندی نکن خورخنده سابق مسی تو را کلاگی میفهمم که نمیخوام دیگه باشم استوری میمونن و با هم دیگه میباشن مری میرن نگاه ببین مردم ما درباره تو گپ زدیم موچه چی ما مادر مریض موندیم پیش تو آمدیم مگم سایکو تو را ببین کارکم کلشم منتظر هستن و مرا با خاک نمیخوایم صدق خیره اعصابت خراب است نمیفهم سر چی نمیخوایم باشم دیگه تو برو گمره خورخنده نمیخوایم ترم جگر خون کنم دیگه خدا امی تو صدف اشتباه کردیم مثلا تو گفته سه قبول دارم تو گفتی که ما 1 ساعت بعد اولا تو چقدر انسان شلستی من این دیگه جستم ما در گوشم آمده که 1 ساعت بعد من میایم سه اشتباه ما 1 ساعت شده اینجا بیشی تو آدم هستی تو انسان هستی زندگیت پیش نمیره قسم شق ما زندگی را خاک در سر قسم زندگی که ما امرای شما الا بده نکو دیگه ما در شو من درایو کردیم و میرم باز دوباره خانه میرم این درایو چی کردی بیال ما در هلیکوپتر خود میبرم رشخندی نکو حوصله‌اش ندارم الا بده صدف ازل مرا نشرمون پیش از 4 5 الا این بتیش زور نداره شارم پایان است نفر دیگه قسم میکنن چرا بین خورخندگی قسم گپا میاری نه ببین صدف انسان است ما 1 ساعت میشه با تو زنگ میزنم باز تو سر من تلفن چرا قطع میکنی ما آدمی چرا قطع کردی دروغ میگی ما چی وقت تو برو تلفن زنگات ببین تلفن ما بلوتوت بود پیش دخترا بود آره ساعت تو تیر بود تو پرواز کیرا داری دیگ داشتم ببین گپ مردم از بعد هستن من دیگ داشتم مردم از گپ میفهمی مردم خود بگی افغانا چی حالم داشته الا امجد پلیس بیا بان بگیره مرا بگیره مدام شام میریم پس خانه میریم میلیم بده دختر قشق نباش میگم تا میلیم بده می صدق گپ میفهمی آدم هستی بخی سیسم تو گفته باشی ما 1 ساعت است منتظر امش تو کردم من معذرت میخوام دیگه بس بخی حلق گلون ما خوش کرد یکی فشارم در موتر اومدیم فشارم پایان اصلا بده من سفر کنم اعلام بده نه اعلام بده صدف اعلام بده خو سیس اعلام بده اعلام بده
دست میلا بده الایم بده الایم بده من نمیخوایم خاک رو خیال میکنی دور مرا داری الایم بده مرد دقیقا خنده نه که باز یک کار سر خود میگه الایم بده من نمیرم که تو من خانه شما نمیرم گبا من پس خانه خود میرم من خود خانه دارم زور من نداری بچه من دل پاکروده بیبی الا بده گبا تا صحیح بزن فهمیدی ولی چیزی که هستی پاکروده را لا حول ولا چقدر انسان شقه گیر آمدیم الایم بده الایم بده صدف سکو اینجا قسم میکنی پیش لفت قسم نکنی صدقی گلو من نمیرم خانه شما اونم موترم آمد اونم موتر آمد موتر خدا موتر کی اون اندرایف است موتر مردم است اون داره شما چی جمع انداختین او بلیاز خدا جمشید بله جمشید کمری مخفی والنتاین مبارک روز والا خطرناک تو خو رفته بودی خانه ما آمده بودم خانه تا دختر پشت گفتی نمیم پیش خواهر خود آمده پیش خواهر خود آمده چی میگه تنها تو خواهرش نیستی بیا اونجا بریم که تاریک است سعی تاریک نه خب مقبول است خوب است سعید چی میگی جمشید دو اما قسم یک کار تصمیم میکنه میبینی که در خانه چقدر جمشید میمان است به خدا ما پشت دیگ کوکاسا کو خونم جمشید بزن خیر یک چند سیلی مگه مرا چیز نگوی نه صدف جان دیگه ما گیرت کردیم کامره مخفی دیگه شکار کامره مخفی شدی از چینل غزال فارق مگه تو دوم شک میکردی خدا ما دم سر ما سرت باور دارم من میفهمم من مطمئن هستم که ناز که ناز بردار داری من میفهمیدم که من هر قدر ناز کنم دیگه صدف جان ناز من میکشه قربان شکر که دارم شکر که بخیر رسیدی به خدا خودت برای کجا چی شدی چرا نمیرسید نه به خاطر که مادر جانم مریض بود ما را با وجودی که مریض بود بازم مادر جانم ماندم من روز خاصه ما باید همراه صدف جان باشم چون دیگه روز والنتاین خود تیر شد دوستای عزیز شوش هست نه دیگه دیگه شوش هست شب دیگه خب دیگه من دی چیزا نمیفهم من بسیار دختر ساده هستم دوستای بسیار زیاد خب ما اصلا از امروز شروع کرده بودیم بله. میمانا رسیده بود کلش دوستا خواهنده من میشون آمدن بله. خب فقط شاید صدایشون اگر امکانش بود گپ بزنن بله. ولی تصویرشون متاسفانه نمی باشه اما نال تو خود داخل برو ببین چی حال است که ما پشت تو آمدیم اوجا چی حال شده کلا بخیلی کردم این دخترات چرا بخیل هستی نمیفهم بو خیر امرای غزال بو بخیل نکنیم امرای دیگه دوستان بو بخیلی کنیم من پشت کس نبر اومدم من پشت خودت بر اومدم اینقدر دیگه ناراضی بله چی خوب در برنامه گفته رو نسمون نبینه دوستای عزیز خوش تر خود عریضه میکنم دیگه دوستای عزیز من مطمئن بودم که هر قدر کار میکردم ناز میکردم خدا نخواسته دو دشنام میکردم بازم صدف جان دیگه مطمئن بودم که هیچ وقت عصبانی نمیشه چون میبینین دیگه بسیار صبر و حوصله دارم اگر قسم سرما کامری مخفی میگیره باز تو میدید که من چی میکردم میفهمی زده میبردم مش مرد چقدر ناز داد بازم تشکر دیگه واقعا خوش هستم که در روز خاص روز عاشقا امرای خالق است همچنان جان گذشته از همه چیز تو گپ میدونی مرا محو تماشای شدی محو مقبولیت که نام خدا چقدر مقبول میگیری رنگ پیشنهاد نمیکنه بسیار مقبول شدی نام خدا دیگه چرا میگم دوست عزیز شوخی چی میگم در برنامه باید شوخی باشه و شما تا خیر با ما باشین که بالا ببینیم چی تیاری بریم گرفته خیلی سرراست بریم با ما باشین جای نره نه میمانم خورد هستم را تشویش نکن ما هستم کته با ما باشین دوست عزیز زور من ندارین بین خاگران دوستان څنګه چې تاسو خبرونه ولیدله په صدف باندې پټه کمره مخفي ونیوله نو هر څه مې چې وکړو خو مطلب غوسه نشوم چطوری صدفه خوبه من نکم پختو وایم مثلا زن پخپلوار سلامونو میوایم تو گرانو هیوادولو تا ویلا منیم چی رختیاسه گرانو مرگلو خرغلاس پس مخ پروگرام کی او هیلا مندیم چی په پای برنامه مسره یو ځای پاتش خاصه ایده ان شاء الله پاتې کیږي چیرته بنځي خبرونه وګوري دغه او ټولو سره مینه لري بغیر زمانه 100% بغیر از تو میگه 100% یعنی بغیر از ما که کلی دوست داری؟ بله دیگه یعنی مرا دوست نداری؟ نه خب خیره دوست داشتن در زبان نیست خب خوش آمدی عزیزم خوش باشی بعد از راه خسته طولانی خوش آمدی شکر که بخیر رسیدی و شکر که امشب در پالیم هستی ولی ما توقع نداشتیم که شما در قسم شب ما دیر رقم سپرایز کنین که با میمانه با گدواری با این طرف و طرف یک ناز و خار بی جای
خودش خب گفت خواستم که یک دیگه. سال بعد میرسم و باز میگه تو مت کند ما در دیگه برنامه برنامه داوری کنیم که بعد بام میخوان سر تو پرتون باش ببینیم که آها. عکس العمل چی است. کار میکنی نمیکنی باز شاید بعضی اوقات هم تو در زندگی در حقیقت هم یک روز بیایه دیگه، ولی مطمئن شدم که هیچ وقت سر کار نمیکنی. نه خواهش میکنم برف با ما چی ظرفای ناشته کنم من میشه و دادن نیست. زنده باشی سلامت باشی قربانت میفهم. از جمشید خاطر چی کردیم؟ چی را؟ اما قابل کرده کارت خیره زحمت نکش ان شاء الله که میگیریم میخوریم. بله هنوز نان نخوردیم دوستای عزیز، نان خواست خوردیم دیگه ما را سیر نکنیم. نه خیر است گپای خودم میزنیم گپای خودم داریم دیگه دوستای عزیز یک گپ میخوام یادآوری کنم دوستای عزیز که یک چند روز پیش ما رفته بودیم یک برنامه رفته بودیم. بله دیگه امور کامنت ها شنیدم بسیار جالب بود. یک نفر دیگه یک دوستم برام روان کرده بود که اینا رو ببین خصوصا و یک کنشته کرده بود که مثلا یوتیوبر ناو نه یکی گپش بسیار با ما جالب بود. باز یک نفر دیگه گفته بود که مثلا همین انگشتر بخی شاران بچم چی کرده بود. بله حالا یک نفر رو ما نفهمیدیم که چی میگن. نمیفهم که چرا یک چیزی میگن. خب نمیفهم. من عادت دارم همیشه انگشتر خودش نو گرفته دوستا. خب گپ نوش اولین بار که پوشیدمش و دیگه عادت دارم بسیار هم چادر مامو دیگه دیدینه که بسیار اذیت میکرد دیگه. موضوع انگشتر نبود قدر نمیفهم فکر منفی نداشته باشین که ما مثلا انگشترش رو میکنم یا نشان میدم. من موضوع هیچ اصلا متوجه نبودم مگر بعضی کسا میگه از ریگ روغن میکشنی. بله من اول به گپ رسیدم. رسیدینی مطلب گپ مرا نگاه گفته بود که یعنی انگشترت از زیاد نشان میتی. او گپ نبود فقط موضوع چادر بود که امودم سرم بسیار میلخشید. بله دیگه ما سوزنکم نزده بودم از خاطر. خیر به هر صورت فقط ما میگم که قدر زیاد به خاطر دیگران فوکس سرکس نداشته باشین. هرچی که سرتان باید دم زندگی خودتان باشه. خب خیر است کامنتای تیک تاک وقت بسیاری اوقات انسان به خشم میاره. مثلا اگه یک بچه سر تو مثلا بیای به تو یک کامنت منفی بته یا بگو یک خیر یکی مثلا هم جنس خودت میاد سر تو گپ میزنی باز واقعا بسیار درد. خب خیر باشه غزل جان این سنه من خوب سعی درکت میکنم چون کامنتای تیک تاک وقت بسیاری اوقات انسان بخی از کنترل خارج میکنه و وقت ما نیست که قسم کامنت ها بگیریم. دوستان گپ است که داشتی خود انسان در نظر خود انسان اصلا نمیاد دوستان. میاله مثلا چی ما براتون مثال بودم نمیفهم دقیقاً. امیال کسایی که آیفون عبده گرفتن دوستا بر خودشون اصلا نمایان نمیشه. چیز فکر میکنن موبایل است که استفاده میکنن حال نرمال دیگه برشان دوستا. ولی کسی که نگرفته طبعا برش میگه ولی کاش که ما میداشتم یا که میگه این وقتی که استفاده میکنن میگه این رخ میزنه این گپا. خب خیر باشه این گپا یعنی همین از این گپا که خودت چی میگه جدا نمیتونم بله خدا دور نگاه کنین. ما چرا نمیترسم. من خب اینم تو عادت ندارم. خیر دیگه بر صورت هر کس فکرش نظرش که چی فکر میکنه چی نظر. فقط یادآوری کردم که اون یک موضوع نبود که چیز شما فکر کردین که مثلا ما رو به شما نشان میدم یا شما دوستان از چیزا دارن خدا که شما ندیدین اگه رو ببینین بگین خلاص دیگه دختر مگه هیچ وقت در میدیان آوردیمش. خیر بر صورت به نظر خودت نمیاد و کنار رو به خاطر پست کردم که میگن امسال در افغانستان کینو کسی نخورد. وقتی که بسیار جا در تیک تاک هم خیلی وایرال شده بود و به اون خاطر دوستا کینو رو گرفتیم دل عزیزا بسیار مزه میده. با کسایی میگم که در افغانستان زندگی میکنه امسال کینو نخوردن. از طرف شما ما صدا از طرف شما ما میخوریم دوستا. وقت این کینو ایجام وقت مزه‌دار است. نه مشکل دل دوستا نگم با کینو افغانستان واقعا نمیرسه. خب خیر باشه دیگه. خب صدف جان بخاطر که سرت کامری مخفی گرفتیم والا میرم یادم رفته بود از بس ما مصروف هستم جدی برات بگم. خب دال سر ما قار شدی یا سر لالا جمشید؟ سرش کنم قار نشدم مگر تو از اون که شلیتگی میکردی ما تر نمیموندم که بری. یعنی مشلیتگری هم میکردی؟ برنامه بس خدا که ببین که چیکارا کردی کش کردی گیر کردی بلند کردی صدای ترچ میگفت باش والا آفرین که تو ما یعنی لالا جمشید گفت که باید بخی هم تو جدی باشینی. من در اول فکر میکنم من خنده بگیرم. جدی میتونم مختار فیلم شوم جدی. خب انشالله دیگه منتظر فیلم باشین. انشالله یک فیلم میسازیم یک سریال جور میکنیم دیگه. دو چی میگه نقش مرکزی را پیش میبریم میبینیم که چی میشه.
انشالله بخیر دوستان. منتظرش باشین دوستای عزیز. خب های ما خودت هستیم. انشالله دوستان با خود می داشته باشین بله. دوستان. و دوستای عزیز ما یکی دیگه کمک گشنام شدیم دیگه، ببینیم صدا بخیزه دیگه نان تیار کنم دیگه. برنامه رو حتما ببینین، بیننده باشین و ما باشین. ولنتاینشان تبریک. به تو هم تبریک، به همه دوستان تبریک. خب دوستای عزیز، قسمی که میبینین صدف جان کمک آزارم دادم دیگه، خدا کنه خفه نشده باشی. بازم از زحمت کشیدی تشکر بسیار زیاد. بسیار زحمت دادم که مثلا وقتی که کارخانه اینا می باشه دیگه، دخترها می باشن وقتی که میای در جمع این قسم تایی حداجز میشی، مرا بخی بعد یعنی به تعجب میبرم چطور یعنی از این قدر گپا نمیشن ما، یعنی زیر تاثیر نمیره. ولی که دخترها رو ببینه دفتن صدف جان میبخشه زحمت های خدا کم بلند گپ بزن باش. میفهمی دوست عزیز، بسیار دختر کاجز آرام هستم دیگه، نمیفهمی چرا تو میدبخ کامری مخفی بود. باید یک کمک خود جدی میگرفتم. و دیگه ایدیا از جمشید جان بود که باید گپای بزنی که زشت باشه. من نتونستم که زیاد زشت برم، مگم بازم تشکر از لاله جمشید. مگم من در کار همه تاجز هستم، مقصد خبر باشه. من خوب سعی میفهمم دیگه، خدا کنه که دوستان بفهمن دیگه. کم ما کردم شما نوش جان کنید ببین که خوبش آمده. یعنی اوکی سعی دوستای ما امتحان میکنم، ببینم که قابلی صدف جان چه قسم پخته کرده. گوشتم بی خب برین بسیار سخت، نمک هم نداره دوستای عزیز. 5 انگشتش 5 چراغ است مقصد. واقعا دیگه چی میگم، می دست یک قسم نمک می داشته باشه نه؟ نه با آدم با عشق پخته که نه بگه میمونم میرسه و اینا بر خود آدم میشنه فهمیدم چه قسم میدی خدا کردیم و میمانداری کردیم و خودت آمدی و جنگ کردی و غیره. دیگه دوستای عزیز واقعا غذایش مزه‌دار است، ده هر چیزی ماشاءالله لیاقت خدا داره. بازم تشکر، زنده باشی، سلامت باشی دوستای عزیز. همه دوستان چشته ما پرحرفی میکنیم با معذرت، چون نان تیار است دیگه، نمیخوایم که چی میگم مراد کنیم. باید تشکر. بازم این بود برنامه امروزی که تقدیم شما کردم. تا برنامه بعدی هر جای که خوش و خندان باشین. خدا یار نگهدار.